تجلیل روز عمومی جهانی کودکان که در کشور ما به حکم آنانه یک درآمد است، طبق دستور سپارش و هدایت‌های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان از طریق مقامات‌های محلی حاکمیت دولتی شهر و ناحیه‌ها در سطح بلند عملی کرده می‌شود. در این روز پیش از همه کودکان بی‌پرستار، یتیم و معیوب و از عائله‌های کم‌بضاعت تحت غمخواری قرار داده شده، همزمان چاره‌بینی‌های کلان فرهنگی نیز دایر کرده می‌شوند. چنانچه سنه 1 ایون با اقدام مقامات محلی حاکمیت دولتی شهر استرافشان از طریق بخش ثبت اسناد حالتهای شهروندی شهر استرافشان و ناحیه دیوشتیش به مؤسسه دولتی مرکزی دستگیری عائله و کودک شهر استرافشان کمک یک وقته غذایی و به کودکان بازیچه و دیگر تحفه‌های عیدانه تقدیم کرده شد. یادآور میشیم که در این مرکز 22 نفر کودکان بی‌پرستار به تربیت فرا گرفته شده، 8 نفرشان بیماری‌های گوناگون معیوبی دارند. بنای مؤسسه دولتی مرکزی دستگیری عائله و کودک شهری استرافشان با اشتراک سرور دولت مورد استفاده قرار داده شده، دارای همه شرایط‌های لازمه و تجهیزات زمانوی است. در این مرکز 10 نفر متخصصان به کودکان نگاهبین می‌نمایند. همزمان برنامه کنسرتی هنرمندان بخش فرهنگ شهر برای این کودکان از مهر پدر و مادر دورمانده و با امر تقدیر معیوب و بیمار گشته خوشحالی ها ضم نمود. باید تذکر داد که طبق هدایت های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، صاحب کاران و شخصان سخاوت پیشه نیز در همه چاره‌بینی‌های دایر گردیده خیر و سخاوت ظاهر می‌نمایند و از کمک و دستگیری ها در کنار نیستند. طوری که ذکر کردیم، سنه 1 ایون در همه شهر و ناحیه ها چاره‌بینی‌های باشکوه فرهنگی با اشتراک کودکان و نورسان دایر کرده شدند.